دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز آموزش یک غذای ترکیه‌ای داریم، کوفته بیاندیلی، که این غذا سریع و آسون درست میشه. پس اگه دنبال یه وعده فوری و دلپذیر هستید، حتما این کوفته رو امتحان کنید و از تجربه متفاوت در آشپزی لذت ببرید. مواد لازم: بادمجان، گوشت چرخ کرده، پنیر پیتزا، سیر و پیاز، کره، آرد و رب گوجه فرنگی و ادویه هم شامل زردچوبه، فلفل قرمز، زیره سبز و پودر گشنیز، جعفری، شیر و خامه هستش. من اندازه های دقیق و داخل دیسکریپشن نوشتم. پیازی که داریم من رنده ریزش میکنم و بعد از اون مقداری از آب پیاز رو میگیرم. سیری هم که داریم و رنده ریزش میکنیم و بعد از اون گوشت چرخ کرده رو میریزیم داخل ظرفی و سیر و پیازی که رنده کردیم رو بهش اضافه میکنیم و همچنین جعفری خورد شده و ادویه ها رو هم بهش اضافه میکنیم. ببینید توی رسیپی اصلیش پودر گشنیز نبود، پس قابل حذفه. حالا من ادویه ها رو اضافه میکنم و بعد از اون کاملا ورزش میدم و همچنین نمکم بهش اضافه میکنن که من توی معرفی مواد اولیه یادم شده بود نمک رو بگم. و بعد از اون کوفته ها رو طبق تصویر آماده بکنید و به مدت نیم ساعت بذارید داخل یخچال. و بهتون پیشنهاد میکنم که این غذای خوشمزه رو حتما درست کنید که کوچیک و بزرگ عاشقش میشن. و حالا این مواد آماده کردیم میذاریم کنار. و بادمجون، ببینید بادمجون رو هم میتونید مثل من کبابی کنید، هم میتونید بذارید بادمجون کمی بپزه و بعد از اون استفادهش بکنید، که من ترجیح دادم بادمجون کبابی بکنم که طعم این کوفته خیلی خوشمزه تر میکنه. و بعد از اینکه دیگه بادمجونا رو کبابی کردم، پوستش رو میگیرم و حالا داخل تابه من کره ریختم و شما از هر نوع روغنی که دوست دارید میتونید استفاده بکنید. و کوفته‌ای که آماده کردیم و میریزم داخل تابه و میذارم تا کاملا سرخ بشه. واقعا جای تک تک شما دوستان عزیز خالی. حتما این کوفته ترکیه‌ای درست کنید که بی نهایت خوشمزه و لذیذ بود و خودم هم اولین بار بود درست کردم و واقعا همه عاشق شده بودم. و دوباره برمیگردونم تا سمت دیگه کوفتم کاملا سرخ بشه و بعد از اینکه سرخ شد دیگه کوفته ها رو از روغن جداشون میکنم. و داخل همین تابه من رب گوجه فرنگی رو اضافه کردم و هم میزنم و میذارم تا رب کاملا تف بخوره و رب رنگ خودش رو باز بکنه. فقط زیر حرارت نباید زیاد باشه. و بعد از اینکه رب تف خورد، حالا من مقداری آب بهش اضافه میکنم. ببینید آب زیادی استفاده نکنید. و یه هم میزنم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. و حالا کوفته هایی که ما سرخشون کرده بودیم و به این سس اضافه میکنیم. و بعد از اینکه کوفته ها رو اضافه کردید بذارید به مدت نیم ساعت با حرارت کم کاملا بپزه و جا بیفته. و حالا بادمجونی که من کبابی کردم و کاملا ساتوریش میکنم. و حالا اینجا دیگه کوفته ما کاملا آماده است و من زیر حرارت رو خاموش میکنم. داخل تابه دیگه من کره رو اضافه میکنم و بعد از اینکه کره داغ شد آرد سفید رو بهش اضافه میکنم. هم میزنم و میذارم تا آرد کاملا با کره مخلوط بشه.
و حالا بادمجونایی که کبابی کرده بودیم و به این مواد اضافه میکنیم. هم میزنم و میذارم تا همه مواد با همدیگه مخلوط بشن. و حالا نوبت اضافه کردن شیر هستش که به این مواد اضافه میکنم و هم میزنم تا همه مواد با همدیگه مخلوط بشن. و بعد از اون خامه‌ای که داشتیم من خامه رو رقیقش کردم و بعد از اون به بقیه مواد اضافه میکنم و هم میزنم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن و میذارم به مدت 10 دقیقه با حرارت کم این مواد کاملا جا بیفته. و بعد از اون حالا پنیر پیتزا رو بهش اضافه میکنیم. پنیر پیتزا رو زمانی که اضافه کردید یه هم میزنید که پنیر پیتزا کاملا باز بشه و بعد از اون دیگه باید زیر حرارت رو خاموش کنید. وقتی که دیگه پنیر پیتزا کاملا باز شد این مواد رو میریزید داخل ظرف سرورتون و کوفته‌ای که آماده کردید با سسش باید بریزید روی این مواد و دیگه آماده خوردنه. امیدوارم این غذای خوشمزه رو درست کنید و در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. ممنون از همراهی همیشگیتون. تا یه خوشمزه دیگر، بدرود.